دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. مچ دستمو گرفت و زیر گوشم زمزمه کرد: مطمئنم خودت هم از خودته. کسی هم که نمیفهمه. دوا بده دیگه دختر. دستش که برای لمس صورتم جلو اومد و محکم گاز گرفتم و با تمام توانم لگدی نثارش کردم. محمود کمی عقب رفت و دوباره با قدرت بیشتری به سمتم حمله ور شد که فریاد زدم: نعیم خاتون، یادت رفته شوهرت واسه چی از بین رفت؟ نعمت از بین رفت چون نمیخواست به یه دختر دست درازی کنه. نعیم خاتون، نزار پسرت زندگیمو نابود کنه. آه من تا ابد پشت زندگیتون میمونه. و همون لحظه مشتی به در کوبیده شد و صدای گرفته نعیم خاتون نور امیدی شد تو قلبم. محمود مادر، محمود ولش کن، این در رو باز کن. قرارمون این نبود محمود. محمود اما عصبی تر شد و غرید: تو دخالت نکن ننه، اصلا محجب این زنمه، من که طلاقش ندادم، هر کاری بخوام میکنم. اینو گفت و دستشو به سمت لباسم برد. فقط جیغ میکشیدم و تقلا میکردم. دستش که به قسمت خصوصیم رسید از ته دل خدا رو صدا زدم و نمیدونم چی شد که یهو محمود ازم فاصله گرفت. دستش رو به دیوار کشید و با عصبانیت گفت: زنی که یه نجس. با تعجب نگاش کردم. چشمم که به دیوار اون مایه قرمز افتاد، نفس راحتی کشیدم. حس می‌کردم معجزه رخ داده. چون موعد ماهانه من 10 روز بعد بود و حالا این اتفاق افتاده بود تا از شر بلایی که محمود می‌خواست سرم بیاره خلاص بشم. محمود با عصبانیت از اتاق بیرون زد. در رو که بست تازه فهمیدم چطور عین بید می‌لرزم و نفس میزنم. روی زمین آوار شدم و در حالی که سجده شکر به جا می آوردم زمزمه کردم: خدای شکرت. و سیل اشکم روونه بود. هرچند تمام بدنم از دست درازی که بهم شده بود می لرزید. اما همین که محمود نتونسته بود به مراد دلش برسه برام بس بود. کمی بعد در اتاق باز شد. حالم هنوز سر جا نیومده بود و حقیقم راه نفسم رو بسته بود. نعیم خاتون بود. یه تیکه پارچه دستش بود و یه لیوان آب و دستم داد و گفت: بخور، ماهانه شدی. این پارچه ها رو واسط آوردم، اگه نیاز به مسترا داریم. سری به طرف این تکون دادم. نه نیازی ندارم. نعیم خاتون نگاهی به پشت سر انداخت و به هم نزدیک شد و آروم زمزمه کرد: نیمه های شب قفل در رو باز میکنم، فرار کن. با زده نگاش کردم. قطره اشکی روی صورتش شکید و گفت: نعمت خدا بیامرز، نگاه چپ به ناموس کسی نمینداخت. محمودم اگر کاری کرده از سر حرصش بوده. خدا رو شکر که به موقع ماهانه شدی و نتونست به هدفش برسه. اما میترسم بخواد بیشتر نگهت داره. میترسم دفعه بعدی هیچ چیزی نتونه جلوشو بگیره. چنگی به مچ دستش زدم و نالیدم: تو رو به روح آقا نعمت قسم میدم نجاتم بده. خودت میدونی حق من نبود این همه بلا سرم بیاد. حرفم تموم نشده صدای عصبانی محمود بلند شد: ننه، چی کار میکنی 1 ساعت اون تو؟ آبو بهش بده، بیا بیرون. نعیم خاتون فشاری به دستم آورد و با صدایی که فقط من میتونستم بشنوم گفت: بیدار بمون. خوابش که عمیق شد در رو باز میکنم. سری تکون دادم و زیر لب ازش تشکر کردم و حتی فرصت نشد که ازش سوال کنم وقتی از این خونه بیرون رفتم باید کجا برم؟ چطور خودمو به کیومرث برسونم؟ بعد از رفتنش اما دل تو دلم نبود. بیحال گوشه‌ای نشستم. اتفاقات اون شب باعث شده بود محمود قید بستن منو بزنه و همین نعمتی بود برای من که دل به فرار از اون خونه بسته بودم. به حالت نشسته چرت می‌زدم و گوش به زنگ اومدن نعیم خاتون بودم. چند ساعتی از نیمه شب گذشته بود و داشتم از اومدنش ناامید می‌شدم که صدای تقیی به گوشم رسید. سریع از جا بلند شدم. اونقدر تو تاریکی به اطراف نگاه کرده بودم که چشمم به تاریکی عادت کرده بود. در اتاق با آرومی باز شد و چشم من به نعیم خاتون افتاد. سری داخل اومد و آهسته گفت: از این خونه که بری بیرون برو سمت چپ. تقریباً 500 متری باید پیاده روی کنی تا به جاده اصلی برسی. هوا که روشن بشه شاید از اون جاده ماشینی رد بشه و تو رو به ده برسونه. محمود تا 7 تا 8 صبح میخوابه. به نفعته که تا اون موقع خودت رو به جای امنی رسونده باشی. و مقداری پول کف دستم گذاشت و ادامه داد: یه بار جونمو نجات دادی. منم این بار جونتو نجات میدم. حسابمون صاف. بعد این دینی به گردنم نداری. اینو گفت و به سرعت بیرون رفت. وقت رو از دست ندادم.
به محض بیرون رفتن نعیم خاتون به سرعت از اتاق بیرون زدم و در حیاطو باز کردم. پا که از اون خونه بیرون گذاشتم، انگار راه نفسم باز شد. باورم نمیشد نجات پیدا کردم. دوون به سمت مسیری که نعیم خاتون گفته بود رفتم. برای لحظه اما برگشتم و پشت سرم رو نگاه کردم. به فاصله شاید کمتر از 50 متر از خونه‌ای که توش حبس بودم، یه روستا بود. و انگار اون خونه آخرین خونه یه روستا بود که با فاصله از باقی خونه‌ها ساخته شده بود. تمام بدنم میلرزید، اما حتی لحظه‌ای نمیخواستم توقف کنم. مسیرم انگار کش اومده بود و هرچی میرفتم به جاده‌ای که نعیمه ازش گفته بود نمیرسیدم. کم کم داشتم ناامید میشدم وقتی از دور نور چراغ‌های ماشینی رو دیدم و فهمیدم مسیری که میرم درسته. سرعتمو بیشتر کردم بلکه قبل رد شدن اون ماشین بهش برسم و ازش بخوام منو به یه آبادی برسونه. اما تا من به لب جاده رسیدم، ماشین رفته بود و من تو اون جاده ترسناک تک و تنها بودم. دست روی زانوهام گذاشتم و نفسی تازه کردم. قلبم تون تون میزد و از شدت ترس تمام جونم میلرزید. چند دقیقه همونجا ایستادم، اما خبری از ماشین نبود. ناامید به سمت مسیری که منو از روستا دور میکرد قدم برداشتم. تمام ترسم از این بود که محمود از فرارم با خبر بشه و به دنبالم بیاد. هوا رفته رفته داشت روشن میشد وقتی از دور چشمم به ماشینی افتاد. هیجان زده دستامو بالا بردم و کمک خواستم. ماشین داشت به سرعت بهم نزدیک میشد. معلوم نبود اگر اون ماشین را از دست میدادم تا چند ساعت دیگه ماشینی از اون جاده رد میشد. اون وقت شاید اسیر دست محمود میشدم و فرصت فرار رو از دست میدادم. ماشین با سرعت از کنارم گذشت. فریاد زدم و پا به زمین کوبیدم و زدم زیر گریه که در کمال ناامیدی دیدم ماشین کمی دورتر از من سرعتش رو کم کرد و متوقف شد و بعد دنده عقب گرفت و نزدیک اومد. جلوی پام که توقف کرد نفس راحتی کشیدم. راننده مرد تقریباً مسنی بود و یه دختر 10-12 ساله هم روی صندلی کنارش خواب بود. دختر رو که دیدم دلم کمی آروم گرفت و خیالم راحت شد که این مرد احتمالاً نمیتونه آسیبی به من برسونه. مرد با دیدنم با کنجکاوی گفت: دختر جان، این موقع شب تو جاده چی کار میکنی؟ لب گزیدم و صادقانه بهش گفتم عروس خان کدوم روستا هستم و بعد ادامه دادم: یکی از سر دشمنی با خان منو دزدیده تا بی سیرتم کنه. به سختی تونستم فرار کنم. خواهش میکنم منو به یه جای امن برسونید. جایی که بتونم ماشینی بگیرم و برگردم روستای خودمون. مرد چشماشو ریز کرد. از کجا فرار کردی؟ اصلا از کجا بدونم که راستشو میگی؟ گریم شدت گرفت. آقا، شما رو به خدا قسمتون میدم منو از اینجا ببرید. به خدا مردی که منو دزدیده اگه پیدام کنه بیچاره میشم. من شوهر دارم. شوهرم خانزاده است. شما اگر به حرف من شک دارید منو ببرید تحویلش بدید. هر چقدرم کرایش باشه شوهرم بهتون میده. مرد با تردید اشاره‌ای به صندلی عقب کرد. سوار شو. روستایی که میگی رو میشناسم. اتفاقا خودمم کار دارم توی یکی از روستاهایی که همون حوالیه. ازش تشکر کردم و بی‌معطلی سوار شدم. ماشین که به حرکت در اومد دلم کمی آروم گرفت. شک نداشتم محمود دیگه دستش به من نمیرسید. تو افکارم غوطه‌ور بودم که مرد گفت: چرا یکی باید تو رو بدزده دختر جان؟ آهی کشیدم و گفتم: از سر کینه آقا. یکینه و دشمنی قدیمی دامنگیر من بیچاره شده. یه روز اسیر دستشون بودم تا بالاخره به هر سختی بود تونستم الان فرار کنم. مرد سری تکون داد و گفت: چه چیزا که آدم نمیشنوه. حالا واقعا عروس خان هستی؟ بله، یه آرومی گفتم. مرد که دید میلی برای هم صحبتی ندارم دیگه حرفی نزد. منم از ترس چشمم رو هم نمیذاشتم و خیره بودم به آسمونی که کم کم داشت روشن میشد. با دیدن جاده آشنایی که به روستای خودمون میرفت هیجان زده گفتم: همینجا روستای ماست. دستتون درد نکنه آقا. خدا عمر با عزت بهتون بده. من تا عمر دارم دعاتون میکنم. خدا دخترتون رو براتون نگه داره انشالله. نیم نگاهی به دختری که هنوز خواب بود انداخت و آهی از ته دل کشید و آهسته گفت: خدا دخترم رو برام نگه نداشت. 1 سال قبل دخترم سر زا رفت. اینم دختر بزرگشه. رفتم از روستای پدرش برش داشتم تا پیش خودم و زنم بزرگ بشه. خانواده پدریش آدمای درست درمونی نیستن. با غصه گفتم: تسلیت میگم. انشالله سایتون 100 سال بالای سر نوتون باشه. خدا دخترتون رو رحمت کنه. با راهنمایی من مرد ماشین رو درست جلوی عمارت خان نگه داشت. هرچند ترجیح میدادم به خونه باغ برم، اما شک داشتم کیومرث هنوز اونجا باشه و نمیتونستم به این مرد زحمت رفتم به اونجا رو بدم. پولی که نعیمه بهم هدیه داده بود همراه گوشواره‌ای که هدیه کیومرث بود و به سمت مرد گرفتم. ببخشید آقا، پول نقدم همین قدر بود.
مرد دستم رو رد کرد. برو دختر جان، تو هم جای دختر من. برو، خدا پشت و پناهت. ازش تشکر کردم و از ماشین پیاده شدم. هوا دیگه روشن بود و عمارت به جنب و جوش افتاده بود. نمیدونستم رفتم به عمارت کار درستی هست یا نه. مخصوصا که من اصلا نمیدونستم کیومرث تو عمارته یا نه. با تردید به سمت در ورودی رفتم. آقا مراد با دیدنم چشماش گرد شد. درسته اینه کسی که جن دیده باشه. به سختی آب دهنش رو قورت داد و گفت سلام خانم. شما اینجا؟ اخ می‌کردم. جن دیدی آقا مراد؟ کیومرث خان تو عمارته؟ برگشته؟ سری تکون داد و گفت برگشتن. دیروز عصر. حالشون اما رو به راه نبود. رفتن. یعنی چند نفر رو جمع کردن و رفتن دنبال شما. نگران گفتم چیزی نگفتن در مورد من. مراد دستی به سر تاسش کشید و نگاهی به عادل بر دستش انداخت و مؤدب گفت چی بگم خانم جان؟ والا آقا گفتن، یعنی نه اینکه آقا به من بگن، نه، منم از زبون این زنای ورات شنیدم، وگرنه من چی کارم که همچین غلطی بکنم. گفتن مهجبین خاتون با آقا محمود فرار کرده. آخ که از چیزی که میترسیدم سرم اومده بود. کیومرث نامه لعنتی رو باور کرده بود. البته که حقم داشت. خواستم وارد عمارت بشم که آقا مراد مانعم شد. ببخشید خانم جان، ولی طلا خاتون ورود شما رو به عمارت ممنوع کردن. اخ می‌کردم و گفتم مگه نگفتی کیومرث خان رفته دنبال من؟ وقتی با پای خودم برگشتم چطور می‌خوای مانعم بشی؟ برو یکی رو پیدا کن و بفرست دنبال خانزاده تا بهش خبر بدم من برگشتم. اینو گفتم و مرادو کنار زدم. وارد حیاط عمارت که شدم از دور چشمم به فردوس افتاد. لبه حوضی نشسته بود و با غصه دست چونش گذاشته بود و به حرفای شیرین که کنارش ایستاده بود گوش میداد. منو که دید انگار جن دیده باشه، یکی خورد و به سختی مانع زمین خوردنش شد. دستی به شونه شیرین زد و منو با دست نشونش داد و خودش دوون جلو اومد. مهلت ندادم حرفی بزنه و سری گفتم فردوس، تا خبر به گوش طلا خاتون نرسیده منو ببر یه جای امن. تا اومدن خانزاده نمیخوام کسی منو ببینه. فردوس دست باچه گفت کجا بودید خانم جان؟ میدونید چقدر پشت سرتون حرف زدن؟ به خدا از دیروز یه چشمم اشک بوده، یه چشمم. کلاف از وراچیش حرفشو قطع کردم و گفتم بس فردوس جان، برو اطرافو ببین، اگه خبری از طلا خاتون و شهناز نیست من مخفیانه برم تو اتاقم. کیومرث خان که بیاد حقیقت ماجرا مشخص میشه. شیرین نزدیکم شد و با اخمایی در هم گفت با چه روی برگشتی مهجبین؟ از جونت سیر شدی؟ فکر کردی طلا خاتون زندت میذاره؟ دلخور گفتم شیرین، یعنی تو منو نمیشناسی چطور آدمی هستم؟ فکر میکنی چیزایی که شنیدی حقیقت داره؟ شیرین سری تکون داد و گفتم پس حرف بقیه رو تکرار نکن. کیومرث خان که بیاد همه چیز مشخص میشه. واسش نشونی گذاشته بودم تا بفهمه همه چیز زوری و اجباری بوده. اشاره‌ای به فردوس کردم تا اطرافو ببینه. فردوس دوون بالا رفت و نگاهی به ایوون انداخت و اشاره‌ای به من کرد تا بالا برم. شیرین اما کلافه گفت من باید به طلا خاتون بگم برگشتی. سری به نشونه ی افسوس تکون دادم و به سرعت از پله‌ها بالا رفتم. نرسیده به در اتاقم اما صدای پرخشم طلا خاتون لرزه به جونم انداخت. به به، چشممون روشن. عروس فراری. وحشت زده به عقب برگشتم. طلا خاتون با توپ پر درست روبروم ایستاده بود و شهناز با نیشخندی از سر پیروزی پشت سرش و 2 تا از آدمای خانه‌ام گوش به فرمان طلا خاتون. ترسیده چنگی به دستگیره در زدم. طلا با خشم رو به آدمای خان گفت ببریدش تو زیر زمین بندازیدش. تقلا کردم جوری حسابشو برسید که نفسش بند بیاد. حرف از دهن طلا خاتون در نیومده. هر دو مرد به سرعت به سمتم اومدن. جیغی کشیدم و خواستم وارد اتاقم بشم که یکی از مردا بازومو محکم گرفت و نگه داشت. با همون حالت جیغ و داد گفتم بذارید کیومرث خان بیاد. بذارید با خودش حرف بزنم. تو رو خدا قبل از اومدنش این بلا رو سر من نیارید. مرد با شنیدن حرفم ذره‌ای مکث کرد. اما طلا خاتون با قاطعیت گفت مگه کیومرث خان جلوی خودتون نگفت اگه این زن پیدا شد تو زیر زمین حبس بشه؟ پس معطل چی هستید؟ زود باشید. تا برگرده باید این زنون تو باشه. 2 مرد گوش به فرمان طلا خاتون و بی توجه به تقلاهای منو کشون به سمت زیر زمین بردن. کل خدمه و اهل خونه جمع شده بودن. صدای پچ‌پچشون به گوشم میرسید که من رو زنی گناهکار میدونستن که لایق مرگ بودم. 2 مرد جوان در زیر زمین رو باز کردن و منو هل دادن داخل. کف زمین افتادم و فریاد کشیدم کیومرث خان بیاد پدرتون رو در میاره و با گریه دستی به کتف دردناکم کشیدم.
صدای پرغرور شهناز اما یهو به گوشم رسید. پشت گوشت رو دیدی؟ کیومرث رو هم میبینی زنی که یه هر جایی. فکر کردی با این خطایی که کردی کیومرث تو صورت دیگه نگاه میکنه؟ باید بمونی تو این زیرزمین و شاهد رفتن من و کیومرث به هجله. اینو گفت و در رو محکم به هم کوبید و از پله ها بالا رفت. تکیه دادم به دیوار و زانوهامو تو شکمم جمع کردم و خودم رو دلداری دادم که کیومرث محال این حرفا رو باور کنه. چند دقیقه از رفتنشون گذشته بود که صدای پربغض فردوس به گوشم رسید که از پشت در میگفت خانم جان خوبید؟ الهی تصدقتون بشم. چیزی لازم ندارید؟ کلافه گفتم فردوس برو به مراد بگو عادلو بفرسته دنبال کیومرث خان. فردوس اما با غصه گفت خانم جان بعید میدونم خانزاده حرفای شما رو باور کنه. جلوی خودم گفتن مهجبین واسه من مرده. گفتن زنی که نارو زده باشه رو با دستای خودم خلاص میکنم. با شنیدن این حرفا از زبون فردوس هول افتاد به دلم. اما لب گزیدم و گفتم من واسش نشونی گذاشتم فردوس. منو باور میکنه. کیومرث عاشق منه. محال از من دست بکشه. اما راستش خودمم به حرفایی که میزدم مطمئن نبودم. شاید اون حرفا رو فقط برای دلخوشی خودم میزدم. فردوس با شی گفت و برای رسوندن پیغامم به مراد رفت. دل تو دلم نبود. هر ذکر آیه‌ای بلد بودم خونده بودم و 1000 جور دعا کرده بودم تا کیومرث حرفم رو باور کنه. زمان اما عجیب کن میگذشت. منم پشت در نشسته بودم و گوشمو تیز کرده بودم بلکه صدایی از بیرون به گوشم برسه. اما زیر زمین از ساختمون اصلی فاصله داشت و صدایی نمی اومد. از شدت گرسنگی ضعف کرده بودم و کم کم داشت خوابم می برد که صدای قدمایی به گوشم رسید. هر کی بود با عجله داشت پایین می اومد. سراسیمه بلند شدم و ایستادم. در که باز شد قامت کیومرث رو دیدم. نور از پشت میتابید و چهره‌ش رو درست نمیتونستم ببینم. با دیدنش اما انگار دنیا رو بهم دادن. با بغض خواستم برم سمتش که دردی تو صورتم پیچید و گوشم زنگ زد. باورم نمیشد که کیومرث اینطور سیلی نثارم کرده بود که تا چند لحظه هیچی نمیشنیدم. یقمو گرفت و هلم داد عقب. شک نداشتم صدای فریادش تا اتاق طلا خاتونم میره و دلش خنک میشه که پسرش قید زنی چون منو زده. بیچارت میکنم مهجبین. کاری میکنم مرگت رو آرزو کنی. فرار میکنی؟ با اون محمود بی همه چیز ریختی رو هم تا منو بی‌آبرو کنی؟ کسی انگار راه نفسم رو بسته بود. افتاده بودم زمین و از شدت گریه نفسم بالا نمی اومد. تازه تونسته بودم صورت پرخشم کیومرث رو ببینم. چشمای سرخ و رگ گردن بیرون زدش و دندونایی که از سر خشم به هم میفشرد. یقه لباسم رو گرفت و کشیدم بالا و زمزمه کرد منو به بازی میگیری زنی که خیال کردی به این راحتی ازت میگذرم؟ دست روی دستش گذاشتم و نالیدم چه بازی؟ چه فراری؟ من با پای خودم برگشتم. من اگر فرار کرده بودم واسه چی برگشتم؟ لحظه‌ای تردید کرد و بعد بیرحمانه هلم داد عقب و فریاد زد لابد فهمیدی اون مردکم تو رو بازیچه خودش کرده و برگشتی تا دوباره منو خام کنی. ولی کور خوندی مهجبین. کور خوندی. تو دیگه واسم مردی. تموم شدی. تموم اون عشقی که بهت داشتم. تموم. اینو گفت و با قدمای بلند به سمت در خروجی رفت. با گریه خودمو جلو کشیدم و نالیدم کیومرث تو رو به خدا قسم میدم به حرفای من گوش بده. من دوست دارم. من زندگیمو با تو دوست دارم. به خدا من فرار نکردم. به جون خودت که عزیزترینمی قسم من نرفتم. کیومرث من اگه میخواستم برم کم فرصت نداشتم واسه رفتن. کم فرصت نداشتم واسه انتقام گرفتن. من حرفم اما با صدای بسته شدن در نصفه موند. جیغی زدم و دوباره کیومرث رو صدا زدم. حق نداشت باور کنه. حق نداشت حرفایی که پشت سرم میزدن رو باور کنه. سرم گیج میرفت. از شدت ضعف و غصه داشتم از حال میرفتم. گوشه ی دیوار نشستم و چند باری پلک زدم و در نهایت نتونستم جلوی ضعفمو بگیرم. پلکم سنگین شد و چشمام ناخودآگاه بسته شد و از حال رفتم. نمیدونم چقدر گذشته بود که با حس سیلی آرومی که به صورتم میخورد چشم باز کردم. فردوس نگران جلوم نشسته بود و سعی میکرد با یه قاشق آب قند بخوردم بده. ناله‌ای کردم و صاف نشستم. فردوس با غصه نگام کرد و گفت چی به سرتون اومده خانم جان؟ یه طرف صورتتون کامل کبود شده. الهی پیشمرگتون بشن. طلاخاتون ببینن خیلی خوشحال میشن. با صدایی که انگار از ته چاه در میومد گفتم تو اینجا چی کار میکنی؟ چطور اومدی داخل؟
دستور خانزاده بود. 1 ساعت بعد از اینکه از زیر زمین بیرون زدن منو صدا زدن. آشفته حال بودن خانم جان. اصلا حال خوبی نداشتن. من رفتم تو اتاقشون. چند دقیقه هی راه رفتن و نفس عمیق کشیدن و حرفی نزدن. تهش اما کلید اینجا رو بهم دادن و گفتم برو به خانومت سر بزن. بعدم گفتن کسی سوال جوابت کرد بگو دستور خانزاده است. منم جلدی اومدم سراغتون. از حال رفته بودین. رفتم این آبقندو از مطبخ آوردم. به شیرینم گفتم یکم غذا واسه‌تون حاضر کنه. با غصه نالیدم کیومرث خان چی؟ نفهمید من حالم بد شده. فردوس با ناراحتی ادامه داد. خانزاده کلیدو به دست من دادن و سوار ماشینشون شدن. راستش به شیرین قول دادم بهتون نگم. اما نمیشه نگم. شما زن کیومرث خانید. باید بدونید. لیوانو یه نفس سر کشیدم تا کمی جون به تنم برگرده و گفتم چیو باید بدونم؟ درست حرف بزن فردوس. والا خانزاده که سوار ماشین شدن و روشنش کردن، شهناز خانم دوون رفتن و سوار شدن. از نبود شما دارم بدجور سوء استفاده میکنن. طلا خاتونم یه ریز داره زیر گوش خانزاده میخونه و بعد شما رو میگه. از اون ور شهناز خانم تا فرصت گیر میاره میچسبه به خانزاده. همین که کیومرث خان از زیر زمین بیرون اومدن دوید و واسهشون یه لیوان شربت برد. ولی خانزاده از دستش نگرفت. اگه از من بپرسید میگم ایشون هنوز شما رو دوست داره. وگرنه سر لجم شده به شهناز یه نگاهی مینداخت. آهی کشیدم و گفتم وضع صورتمو ببین فردوس. اگه دوستم داشت میذاش حرف بزنم. منتها فقط اومد داد زد و کتک زد و رفت. همون لحظه شیرین با سینی غذا از پله ها پایین اومد و با غیظ رو به فردوس گفت باز نشستی به وراجی؟ یالا برو بالا. من میمونم غذاشو بخوره. فردوس داورچید و گفت سفارش خانزاده بود. گفت هوای خانم تو داشته باش. شیرین غرغر کنان گفتن هواشو داشته باش. نگفتم بشین به وراجی. پاشو دختر. پاشو برو بیرون. حوصله ندارم. فردوس که بیرون رفت شیرین نزدیکم شد. سینی پلو و قیمه رو جلوم گذاشت و گفت بخور. خیلی ضعف کردی. گرسنه بودم. اما انگار سنگی راه گلوم رو بسته بود. و با بغض گفتم نمیتونم بخورم شیرین. ببین چی به سر زندگیم اومده. تو منو میشناسی شیرین. حداقل تو باور کن. شیرین سری به نشونه ی افسوس تکون داد و گفت چی بگم محجبین؟ همه شواهد علیه توه. فرار کردی. واسش نامه گذاشتی. کیومرث خان میگفت از آدرس اون خونه باغ هیچ کسی خبر نداشته. اون وقت چطور باور کنی که با پای خودت نرفته باشی؟ اصلا محمود چطور آدرس اونجا رو پیدا کرده بود؟ از آدرس اونجا فقط خانزاده خبر داشته و بعدم تو. چطور میتونی خودت رو تبرئه کنی؟ با گریه گفتم من نمیدونم از کجا آدرس اونجا رو گیر آورده. اما به خدا قسم من خطایی نکردم. و نشستم و کل ماجرای اومدن محمود و از بین بردن اون زن بیچاره و اجبارم برای نوشتن نامه رو برای شیرین گفتم. از خونه‌ای که توش زندونی بودم تا کمکای نعیم خاتون و فرارم. همه رو مو به مو برای شیرین گفتم بلکه اون باورم کنه. حرفم که تموم شد اشک کل صورتمو خیس کرده بود. شیرین با محبت دستی به شونم زد و گفت میدونم داری راست میگی. این وسط یکی آدرس اون خونه باغو به محمود رسونده. فعلا هم کاری از دست کسی بر نمیاد. خانزاده که به حرفای من گوش نمیده. از دست تو هم که حسابی شکاره. به نظرم یه مدت همینجا بمون. ببینیم ته این ماجرا به کجا کشیده میشه. نالیدم اگه تو این مدت طلا خاتون و شهناز با حرفاشون دلشون نسبت من سرد کنن چی؟ اگه مجبورش کنن شهناز رو عقد کنه چی؟ اگه من تو این دخمه بمونم و از یادش برم چی؟ شیرین تو رو خدا کمکم کن. تو این خواهر من بودی. یه بار دیگه به هم کمک کن. به خدا که تا عمر دارم مدیونتم. با کیومرث حرف بزن. راضیش کن بیاد و به حرفای من گوش بده. شیرین کلافه گفت من یه خدمه ساده محجبین. حرف من چه ارزشی واسه کیومرث خان داره؟ فکر کردی اون نشسته به حرفای من گوش بده؟ تازه باد به گوش طلا خاتون برسونه که من واسطه شدم وسط همین حیاط چالم میکنه. 1000 بار مستقیم و غیر مستقیم به خدمه گفته اگه تو این ماجرا دخالت کنن و طرف تو باشن بلایی سرشون میاره آرزوی مرگ کنن. فردوس و نبین راحت میره و میاد. اون سفارش شده یه خود کیومرث خانه. وگرنه هیچ کسی جرئت نداشت این درو برات باز کنه. با غصه سینی رو پس زدم و گفتم نمیخورم. اینقدر غذا نمیخورم تا بمیرم. برو به کیومرث خان بگو. محجبین گفت اگه گوش به حرفم ندی خودمو خلاص میکنم. شیرین سری به نشونه ی افسوس تکون داد. تهش کی ضرر میکنه دختر یه نادون.
یکم غذا بخور، جون داشته باشی از حق دفاع کنی. شیرین این حرفا رو زد و فانوسی رو آویزون میخ دیوار کرد و تنهام گذاشت. در رو که بس با صدای بلندی زدم زیر گریه. شک نداشتم طلا این فرصت رو از دست نمیداد و تمام تلاشش رو میکرد تا منو از چشم کیومرث بندازه. کمی که گذشت از شدت ضعف به اجبار کمی از پل و قیمه یخ کرده رو خوردم. نمیدونم چه ساعتی از روز بود وقتی دوباره در زیر زمین باز شد و فردوس با لحاف و تشکی وارد زیر زمین شد. سریع از جا بلند شدم و گفتم کیومرث خانو ندیدی؟ بر نگشت. کجا رفته بود اصلا؟ رفتارش با شهناز چطور بود؟ فردوس در حالی که تشک و لحاف رو روی زمین میذاشت با ملایمت گفت آروم باشید خانم جان، رنگ به صورت ندارید. با گریه گفتم چطور آروم باشم؟ زندگیم داره از دست میره. شک ندارم امروز و فردا شهناز رو عقد میکنه. فردوس دستمو گرفت و گفت 2 ساعته که برگشتن خانم جان. شهناز خانمم همراهشون بودن. من تو حیاط بودم وقتی برگشتن. جفتشون عقد کرده بودن. شهناز خانم با حالت قهر رفتن تو اتاقشون. آقا هم نیم ساعتی همینجا روبروی در ایستادن و خیره شدن به اینجا. اما اونقدر عصبانی بودن که به والله قسم کسی جرئت نمی‌کرد بهشون نزدیک بشه. چه رسد به این که بخواد سوالی بپرسه. من که جای خود داشتم. آهی کشیدم و گفتم فردوس یه کاری واسم بکن. من امشب باید کیومرث خان رو ببینم. نیمه های شب که شد وقتی مطمئن شدی کیومرث خان تو اتاقشه بیا در رو واسم باز کن. فردوس هراسون چنگی به صورتش زد و گفت خدا مرگم بده. من میترسم خانم جان. بفهمن کار من بوده بیچارم میکنن. چنگی به موهام زدم و گفتم کسی نمیفهمه. من فقط با کیومرث حرف میزنم. اصلا بهش میگم کلیدو به زور ازت گرفتم. پای تو رو وسط نمیکشم. فردوس من اگر با کیومرث خان حرف نزنم زندگیم رو از دست میدم. اگه دست کنم کیومرث این دختره رو عقد میکنه و دیگه تو صورت منم نگاه نمیکنه. فردوس انگار دلش به حالم سوخته باشه با تردید گفت باشه خانم جان، فقط تو رو خدا نذارید پای من وسط بیاد. خیالش رو راحت کردم که نمیذارم اون آسیبی ببینه. فردوس که رفت روی تشک دراز کشیدم و سعی کردم فکرم رو جمع کنم تا بدونم چی میخوام به کیومرث بگم. دل تو دلم اما نبود که زودتر فردوس بیا سراغم. هر دقیقه به اندازه یه سالی میگذشت. نیمه های شب بود چون کم کم داشت خوابم میبرد که در زیر زمین آهسته باز شد و صدای زمزمه وار فردوس به گوشم رسید. خانم جان در بازه. من برمیگردم اتاق خدمه. آهسته تشکر کردم و از زیر زمین بیرون زدم. سرکی به اطراف کشیدم. مراد جلوی در اصلی بود اما چون قسمتی که من بودم تاریک بود دید کافی به من نداشت. اگر میخواستم از پله‌های اصلی بالا برم باید درست از جلوی در اتاق طلا خاتون رد میشدم تا به اتاق کیومرث برسم. اما اگر از باغ و در پشتی میرفتم و از نردبون توی باغ استفاده میکردم میتونستم بی درد سر به اتاق کیومرث برسم. با قدمای لرزون به سمت در پشتی رفتم. قفل بزرگی به در زده شده بود. کلافه تکونی به قفل دادم. باز کردنش محال بود. مخصوصاً که احتمالاً بعد ماجرای دزدیدن من کیومرث بیشتر حواسش به در و پیکر خونه بود. کلافه خواستم برگردم و از جلوی اتاق طلا خاتون به سمت اتاق کیومرث برم که صدای کیومرث به گوشم رسید. به به مرجبین خانم، کجا به سلامتی؟ وحشت زده به عقب برگشتم. خودش بود، کیومرث. به سختی آب دهنم و قورت دادم و گفتم کیومرث جان، من داشتم میومدم پیش تو. خواستم از در پشتی بیام که کسی منو نبینه. با 2 قدم بلند به هم نزدیک شد. بیرحمانه مچ دستمو گرفت و از لای دندوناش غرید. داشتی میومدی سمت من یا داشتی فرار میکردی؟ اش نشست روی گونم. دست روی دستش گذاشتم و با گریه گفتم چرا نمیذاری حرف بزنم؟ چرا من هرچی میگم تو باز حرف خودت رو میزنی؟ من واسط نشونی گذاشتم رو دیوار اتاق همون خونه. حرفمو قطع کرد و گفت فقط به یه سوال من جواب بده محجبین. فقط به من بگو محمود آدرس اون خونه باغ لعنتی رو از کجا داشت؟ جز من و تو کی میدونست ما کجاییم؟ سرمو به طرف این تکون دادم و نالیدم نمیدونم. به خدا قسم نمیدونم. کیومرث، من اگر فرار کرده بودم واسه چی برگشتم؟ چرا باید با پای خودم اسیر تو میکردم؟ دست کرده از جیبش کاغذی در آورد و کوبی تو سینم و با خشم گفت ببینش، بخونش تا بفهمی دستت رو شده محجبین. تموم نقشه هات رو از برم. دیگه نمیتونی سرم رو شیره بمالید. با گیجی کاغذ رو باز کردم و تو نور کم به سختی تونستم
دستخط محمود و کلماتی که روی کاغذ نوشته بود رو بخونم. زنت برگشته کیومرث خان. برگشته چون من نخواستمش. چون من پسش زدم. حواست به زن تمکارت باشه. این زن شیطون رو هم درس میده. این زن با نقشه برگشته تا از اینجا رونده و از اونجا مونده نباشه. در حالی که دستام میلرزید وحشت زده گفتم دروغه. این نامه همش دروغه. من کیومرث، به من گوش بده. به چی قسمت بدم که باور کنی؟ چنگی به موهاش زد و کمی ازم فاصله گرفت. سری جلو رفتم و نالیدم کی این کاغذ رو بهت داده؟ کیومرث جانم. خودت میدونی ما چقدر دشمن داریم. میدونی کوچیک و بزرگ این امارت چشم دیدن ما رو در کنار هم ندارن. میخوان ما رو از هم دور کنن. تو نکن. تو حرفشون رو باور نکن. کیومرث، من رو دیوار با صد نوشته بودم همه چی دروغه. به خدا من خواب بودم وقتی وارد اتاق شد. اون وسیله رو گرفته بود سمت اون زن بیچاره. گفت اگه اینا رو ننویسی این زن رو از بین میبرم. کیومرث خیره شد تو چشمم. سرخی چشماش و لرزش خفیف چونش قلبم رو مچاله میکرد. کاش من میمردم و همچین روزی رو نمیدیدم. با صدایی که انگار از ته گلو خارج میشد گفت فقط یه سوال دارم که میخوام درست بهم جواب بدی. با بغض نگاش کردم. حدس میزدم میخواد چی بپرسه. بعد از سکوتی کوتاه با حالی خراب گفت بهت دستت. اون بیشرف حروم لقمه بهت دستت. با گریه گفتم نه، به خدا نه. به کی قسم بخورم که باورت بشه؟ کیومرث، من دوستت دارم. به خدا من خطایی نکردم. سری به نشونه ی افسوس تکون داد و قدمی به عقب برداشت. باورم نکرده بود. حرفش یکی بود. میگفت چطور محمود آدرس اون خونه باغو داشته وقتی هیچ کسی از جای ما خبر نداشته. چی باید میگفتم؟ همه چیز جوری علیه من چیده شده بود که حرف زدن و توجیه کردن من هیچ کاری از پیش نمیبرد. پشتشو بهم کرد تا بره. اما من فرصت رو از دست ندادم. سفت بازوشو گرفتم و نالیدم بهم پشت نکن کیومرث. من جز تو کسی رو ندارم. خرابش نکن. این رابطه رو خراب نکن. بدون اینکه برگرده گفت چون جز من کسی رو نداشتی زنم شدی؟ حقیق کنا نه ضعیفی گفتم. دستشو از دستم کشید و با صدای بلندی مراد رو صدا زد. مراد دوون جلو اومد. کیومرث بی توجه به گریه و التماس من گفت ببرش تو زیر زمین. کلیدو هم از اون دختر فردوس بگیر. بعد این فقط با اجازه خودم در اون زیر زمین باز میشه. اینو گفت و با قدمای بلند به سمت ماشینش رفت. و من فریاد زدم کیومرث نکن. کیومرث، خودمو از بین میبرم. به خدا قسم این کارو میکنم. کیومرث اما حتی حاضر نشد به عقب برگرده. سوار ماشینش شد و قصد بیرون رفتن از عمارتو داشت. با گریه روی زمین نشستم. مراد معصب جلو اومد و گفت خانم جان، شرمنده‌تونم. اما تو رو خدا خودتون بری تو زیر زمین. سر پیری واسه من دردسر درست نکنید. بی جون و بی رمق از جا بلند شدم و با پاهای خودم به زندونم برگشتم. مراد در رو بست و رفت تا کلید رو از فردوس بگیره. تنها امیدم برای خلوت کردن با کیومرث و حرف زدن باهاش از بین رفته بود. روی تشک دراز کشیدم و خیره شدم به سیاهی روبروم. سیاهی که درست به رنگ بخت و اقبالم بود. بعد اون ماجرا همون دخترک لالی که یه بار نامه محمودو به دستم رسونده بود برام غذا می آورد. مراد رو باز می کرد و دخترک سینی غذا رو می آورد میذاشت جلوم و خودش بیرون می رفت و تا وعده بعدی کسی به سراغم نمی اومد. یکی دو بارم در روز با نظارت مراد و شخص طلا خاتون می رفتم مسترا و بر می گشتم. روزها از پی هم می گذشت و امید من برای دیدن خانزاده یا حتی شیرین و فردوس کامل ناامید شده بود. تو اون زیر زمین تاریک و نمور مونده بودم و داشتم از یاد و خاطره همه پاک می شدم. اما وقتی دیدم خواهش و التماسم فایده‌ای نداره و کیومرث به دیدنم نمیاد تصمیم جدیدی گرفتم. میخواستم واقعا خودم رو خلاص کنم از درد و رنج و بهترین راه نخوردن غذا بود. هر بار سینی غذا رو برام می آوردن، سینی رو دست نزده روی پله ها میذاشتم و برمیگشتم سر جام. نهار و شام روز اول رو که دست نخورده پس فرستادم، شیرین سراغم اومد. گرسنه و تشنه بودم. اما محال بود از هدفم قدمی به عقب بردارم. شیرین لقمه‌ای گرفت سمتم و با ملایمت گفت چرا امروز غذا نخوردی؟ تلخ گفتم مگه واسه کسی مهمه؟ اصلا حال من واسه کی مهمه؟ کیومرث خان کجاست؟ واسه چی منو انداخته تو این زیر زمینه و خودشو ازم مخفی میکنه؟ تا کی قراره من زندونیش باشم؟ مگه خیال نمیکنه من نارو زدم بهش؟ خب بگو بیاد جزامو بده. اصلا ببره منو چال کنه یا طلاقم بده. فقط منو از این بلا تکلیفی در بیاره. به خدا قسم شیرین،
من تا زمانی که تکلیفم مشخص نشه لب به آب و غذا نمیزنم. شیرین کلافه گفت قصد جون تو کردی دختر؟ و کمی به هم نزدیک شد و سمسمه کرد خانزاده دم دره. با گریه نگاهی به پله ها انداختم و گفتم آره قصد جونمو کردم. دیگه نمیتونم اینجا بمونم و به در و دیوار نگاه کنم و شب و کابوس ببینم. دارم دیق میکنم شیرین. به گناه نکرده حبس شدم تو این دخمه. هیچ کسی هم به حرفم گوش نمیده. شیرین لقمه رو سمتم گرفت و گفت روی منو زمین ننداز. رنگ به صورت نداری دختر. دستشو پس زدم و با لجبازی گفتم نمیخورم. بمیرمم نمیخورم. تا تکلیف زندگیم روشن نشه یه قطره آبم نمیخورم. غذا که جای خود. شیرین هیچ جور حریفم نشد. تهشم دید محال من از حرفم برگردم. لقمه رو گذاشت همونجا و از پله ها بالا رفت. دلم پر میکشید که برم بالا و کیومرث رو ببینم. فقط خدا میدونست که چقدر دلم براش تنگ شده بود. پشت سر شیرین بلند شدم و کمی نزدیک در رفتم و صدای شیرین به گوشم رسید که میگفت نخورد آقا. هر کاری کردم حرف خودش رو میزنه. کیومرث که معلوم بود حسابی کلافه است گفت لقمه رو میذاشتی همونجا. گشنش میشه میخوره. اینو گفت و صدای دور شدن قدماش به گوشم رسید. با خودم عهد کردم حتی اگه تا پای مرگم رفتم لب به غذا نزنم. گفتم بالاتر از سیاهی که رنگی نیست. تا کی بمونم و روزا رو بشمارم و قصه بخورم و ترس اینو داشته باشم که شهناز میشینه پای سفره عقد با کیومرث. روز اول به سختی گذشت. روز دوم احساس میکردم از شدت گرسنگی معدم در حال سوراخ شدنه. حتی قطره آب نخورده بودم و تو تصمیمم مصمم بودم. صبح روز سوم سینی غذا رو فردوس آورد. با زبون چرب و نرمش هر کاری کرد تا حداقل یه جرعه آب بخورم. اما حریفم نشد. گفتم برو به کیومرث بگو بمیرمم از حرفم بر نمیگردم. فردوسم ناامید سینی دست نخورده رو برداشت و رفت. حالم اما بد بود. سرم گیج میرفت و چشمام دیگه درست جایی رو نمیدید و حتی توان اینو نداشتم که از سر جام بلند شم بشینم. روز سوم حتی برای مستراح رفتنم نمیتونستم از سر جام بلند شم و حس میکردم دارم تهمونده توانم رو از دست میدم. افتاده بودم رو تشک و خیره بودم به سقف و با خودم گفتم محجبین، یعنی مرگ به همین راحتیه؟ یعنی دارم میمیرم؟ که یهو در زیر زمین باز شد و باریکه این نور تابید به گوشه تشکم. نگاهم رو به سمت در دوختم و با دیدن قامت بلند مردی که داشت از فله ها پایین می اومد با خودم گفتم حتما خیال و رویاست. محال کیومرث بیاد. از دستش دادم. خیلی زودتر از چیزی که فکرش رو می کردم. دو زن اما پشت سر اون وارد زیر زمین شدن. خودش نشست کنارم و دست روی تن سردم گذاشت و زمزمه کرد. یخ کرده. بیبی رباب، دست به جنبون. بیا یه کاری بکن. داره از دست میره. بیجون در حالی که احساس میکردم دارم خواب و رویا میبینم چنگی به دستش زدم و نالیدم. باور کن کیومرث. باور کن من به تو نارو نزدم. کیومرث اما کنار رفت و بیبی اومد بالای سرم. چشم من اما خیره به کیومرثی بود که نگران داشت نگاه میکرد. چه رویای شیرینی بود. توی لحظات آخر که داشتم جون میدادم تو خیال و رویام کیومرث اومده بود سراغم. دلش به حالم سوخته بود و میخواست نجاتم بده. قطره اشکی روی صورتم نشست که بیبی تشری به فردوس زد و گفت الان باید بیاید سراغ من. 3 روز آب و غذا نخورده اون وقت الان اومدید. یکم دیگه صبر میکردی جسم بیجونش میافتاد و دستتون. بده اون جوشونده رو دختر. لیوانی از دست فردوس گرفت و به دهنم نزدیک کرد. سرچرخوندم و در حالی که متوجه شده بودم خواب و رویا نیست بیجون گفتم نمیخورم. تا حرفمو باور نکنه نمیخورم. بیبی با غیظ گفت احمق شدی. با جونه داری بازی میکنی دختر. بعدم اشاره‌ای به فردوس کرد تا کمکش کنه. خودشم فشاری به چونم آورد و کمی از جوشونده رو ریخت تو دهنم. گرمای اون مایه شیرین انگار جون دوباره‌ای بهم بخشید. بیبی رباب یواش یواش همه رو به خوردم داد و رو به کیومرث گفت خانزاده فعلا جز مایعات و سوپ چیزی نخوره. بعد از 1 روز کامل میتونه غذای جامدم بخوره. بعدم نگاه تندی به من انداخت. اگه از جونت سیر شدی راههای زیادی واسه خلاص کردن هست. اما این راهش نیست. اینو گفت و همراه فردوس از زیر زمین رفتن. کیومرث اما مونده بود و خیره نگاه میکرد. نفس عمیقی کشیدم و دستمو به سمتش دراز کردم. کیومرث جانم. رو نگیر ازم. مرگ واسم بهتره از این زندگی. این کارو باهام نکن. من بهت نارو نزدم. چطور حرف محمودو باور میکنی و حرف منو نه؟
فشاری به دستم آورد و نفس عمیقی کشید و همین کارش باعث شد امید به دلم برگرده. واسه همین گفتم باور میکنی؟ آره کیومرث. دستم رو رها کرد و از جا بلند شد. چنگی به موهاش زد و گفت کلیدو میدم دست فردوس. غذاتو بخور. حالت که بهتر شد برگرد اتاقت. اینو گفت و بی معطلی بالا رفت. با خودم گفتم منو بخشیده. باور کرده من گناهی نداشتم. وگرنه نمیگفت برگرد اتاقت. و اینطور شد که بعد از مدت‌های زیاد لبخند کمجونی به لبم نشست و دلمو خوش کردم به حرف کیومرث. 1-2 ساعت بعد بود که فردوس با کاسه سوپ اومد تو. با 1000 جور خواهش و تمنا و قربون صدقه رفتن سوپ گرمو به خوردم داد. کمی که جون گرفتم بلند شدم و نشستم. باورم نمیشد از چه حال بدی گذشتم. انگار درست وسط جهنم بودم. غذام که تموم شد فردوس سینی رو گذاشت کنار و به هم نزدیک شد. دستشو جلو آورد و چیزی ریخت کف دستم. با تعجب نگاهی بهش انداختم. چند تا کاغذ تا شده بود. فردوس هرزده گفت خانم جان اینا رو از اتاق خانزاده پیدا کردم. با تعجب گفتم چی یعنی اینا؟ نزدیک‌تر شد و با ترس گفت داست خانم جان. 1-2 روز قبل رفته بودم به ننم یه سری بزنم. آخه خیلی وقت بود که ندیده بودمش. اونجا بود که از حال و روز شما واسه ننم میگفتم. گفتم انگار کیومرث خانو چیز خور کردن که هیچ دلش به رحم نمیاد بیاد محجبین خانم رو ببینه. ننم تا حرفمو شنید گفت شاید واقعا چیز خورش کردن. اصلا شاید واسش دعا گرفتن. گفت برو بگرد بلکه تو اتاقش یا تو ماشینش چیزی پیدا کنی. منم با 1000 جور ترفند و حقه تونستم شیرینو راضی کنم که من برم اتاق خانزاده رو مرتب کنم. آخه مدت هاست اجازه نمیده کسی وارد اتاقش بشه حتی واسه تمیزکاری. خانم جان 3-4 تا از اینا تو اتاق پیدا کردم. تو کمد لابلای لباسا. چند تا تو بالش و چند تا هم تو حاشیه لحاف. حتی کنج اتاق زیر فرشم از اینا بود. به خدا هول کردم خانم جان. گفتم پس بگو چرا خانم جان از چشم خانزاده افتادن. طلا خاتون بیکار نمونده. حتما جاهای دیگه هم دعا گذاشته. حتی شاید چیزی هم به خورده آقا داده باشن. باید یه کاری کنیم خانم جان. در مونده گفتم چی کار کنیم؟ من اسیر تو این دخمه چه کاری از دستم برمیاد؟ فردوس کمی فکر کرد. بریم گرمابه. شما هم یکم غذا بخوری جون به تنتون برگرده. به خدا این راهش نیست. اگه میخواید بجنگید و زندگیتون رو از دست ندید باید قوی باشید. اول بریم گرمابه. بعد شب که شد یکی از اون لباسای قشنگتون رو تنتون کنید. برید پیش آقا. ننم میگه مردا رو میشه با زبون سر به راه کرد. رگ خواب آقا دست خودتونه. اون هنوز شما رو دوست داره. به خدا خانم تو همین چند وقت چند باری شهناز خانم خواسته بهش نزدیک بشه. بارها دیدم سر سفره هی واسهشون بشقاب پر کردن. ترشی و ماست گذاشتن جلوشون. منتها آقا اصلا محلشون نمیدن. خیلی وقتا هم می اومدن جلوی در زیرزمین خیره می شدن به اینجا. مشخص بود دل ایشونم برای شما تنگ شده. امروز هم که من حال و روز شما رو دیدم با گریه رفتم به شیرین گفتم محجب این خانم داره از دست میره. اتفاقی آقا حرفامو شنید و اومد سراغتون. گفت برو خانومتو مجبور کن یه چیزی بخوره. گفتم نمیخوره آقا. گفته تا به حرفش گوش ندید هیچی نمیخوره. واسه همینم آقا دلش به رحم اومد و منو فرستاد پی بیبی رباب. آهی کشیدم و سری تکون دادم و گفتم تو برو ببین میتونی اجازه منو بگیری برم گرمابه. من همش میترسم امروز و فردا کیومرث به اجبار مادرش شهناز رو عقد کنه. واسه همین امشب هر طور شده باید برم پیش کیومرث خان. بعدش هم واسه اون دعاها یه فکری میکنیم. فردوس مکسی کرد و گفت به شیرین میگم دورتون تموم شده میخواید برید گرمابه. اینطوری حتما اجازه میده. سری تکون دادم. فردوس که رفت تازه یاد دوره ماهانم افتادم. از اون روز شومی که دست محمود اسیر بودم بیشتر از 2 هفته گذشته بود. با حساب خودم باید 1 هفته قبل دورم شروع میشد. آخه بعد از اون چند لکه‌ای که اون شب از ترس دست درازی محمود دیده بودم دیگه انگار پاک شده بودم و واسم خیلی عجیب بود و اون اتفاق رو فقط و فقط کار خدا میدونستم که منو از اون مخمسه اینطور نجات داده بود. اما حالا 2 هفته گذشته بود و هیچ خبری نبود. یعنی من عقب انداخته بودم. اون مدتم اونقدر فکرم درگیر کیومرث بود که به کل یادم رفته بود دورم عقب افتاده. اما این 1 هفته عقب افتادن دورم واسه منی که همیشه سر موعد این اتفاق واسم میافتاد عجیب بود. دلهره افتاده بود به جونم. اگه آبستن بودم با اون وضع غذا خوردنم شاید آسیبی به بچه میرسید. ولی با فکر کردن به این که ممکنه آبستن باشم
لبخندی روی لبم نقش بست. فکر کردم به یه بچه از کیومرث. چقدر میتونست قشنگ باشه. اصلا اینجوری شاید کیومرث هم منو میبخشید و زندگیمو رنگ و بوی دیگه ای میگرفت و میتونستم زندگیمو نجات بدم. فردوس با اجازه برگشت. هوا هنوز تاریک نشده بود وقتی از زیر زمین بیرون زدیم. چرخوندم دنبال کیومرث. ماشینش تو حیاط بود اما خبری از خودش نبود. طلا خاتون اما روی ایوون بود. روی صندلی مخصوصش نشسته بود و قلیون میکشید و خیره نگاه میکرد. چنگی به دست فردوس زدم و گفتم چطور راضی شد من برم کرمابه؟ فردوس شونه‌ای بالا انداخت. نمیدونم خانم جان. تا من گفتم سری قبول کردن. گفتن حتما همین امروز برید که گرمابه خلوت تره. چون توده خیلی پشت شما حرف میزنن خانم. دستامو مشت کردم و گفتم یه وقت نقشه‌ای به سر نداشته باشن. وگرنه چرا اینقدر زود قبول کرده و تاکید کرده همین امشب بریم؟ فردوس گفت چه نقشه‌ای خانم جان؟ اینا خیالشون راحته واسه خاطر همون دعاها خانزاده سمت شما نمیاد. ما باید واسه اون دعا هم یه فکری بکنیم. هرچی شما تلاش کنید تا وقتی اون دعاها باطل نشه دل خانزاده با شما صاف نمیشه. مستعصر راهی گرمابه شدیم. تو راه اما آهسته به فردوس گفتم برو یه قابل خبر کن بیا تو گرمابه منو ببینه. میخوام آینم کنه. فردوس هیجان زده گفت قابل خانم جان؟ یعنی شما؟ خندیدم و گفتم امروز که اسم دوره رو آوردی یادم اومد که دورم عقب افتاده. خدا رو چه دیدی؟ شاید آبستن باشم. فردوس با شوق دستاشو به هم کوبید و گفت وای خانم جان اگه آبستن باشی نقشه‌های طلا خاتون همه نقشه براب میشه. خانزاده بشنون خیلی خوشحال میشن. اخ میکردم و گفتم هوار نکش حالا هنوز که چیزی معلوم نیست. به خدا آبستنید خانم جان. اصلا چرا قابله بیارم؟ ننه خودم بلده. تا شما خودتونو بشورید من جلدی میرم میارمش. وارد گرمابه که شدیم چند زن مشغول شستن خودشون بودن. یکیشون با دیدن من ابروی بالا انداخت و گفته بودن عروس فراری خان زندونیه. یهو سر از گرمابه در آورده عروس فراری. نگاه تندی بهش انداختم. دلم میخواست جواب درشتی بهش بدم اما زبونم کوتاه شده بود انگار. فردوس با خشم گفت حرف دهن تو بفهم زنی که خانزاده بفهمم پشت سر عروسشون چی گفتین دمار از روزگارت در میاره. زن رو ترش کرد. وا چی گفتم مگه؟ ما هر چی شنیدیم از زبون مردم بوده. فردوس با طعنه گفت آدم اگر عاقل باشه تا خودش به چشم نبینه چیزی رو باور نمیکنه. شما هم انگار هوس کردید خانزاده حساب کارو بده دستتون. با حرف فردوس باقی زنها حساب کار دستشون اومد. فردوس هم غرغر کنن گفت زن و شوهر دعوا کنن یه مش زن ابله باور کنن. میرم با خانزاده میگم خانم جان میگم حق این زنای یاوه گروه کف دستشون بذاره. میدونید که چقدر رو شما حساسه. بفهمه حرف مفت میزنن پشتتون حساب کارو چنانی میده دستشون که دیگه جرئت نکنن گزافه گویی کنن. میدونستم همه این حرفا رو الکی میزنه تا دهن مردم رو ببنده. واسه همین دستشو گرفتم و رفتیم گوشه خلوت و گفتم اینقدر دهن به دهن این و اون نسار فردوس. به جای این کارا برو ننت یا یه قابله رو بردار بیار. معطل نکنی یا من زود کارمو تموم میکنم. فردوس چشمی گفت و فرز بیرون دوید. منم تون کارامو کردم و خودمو شستم. سنگینی نگاه زنا رو اما حس میکردم. حتی صدای پچ‌پچشون به گوشم میرسید. اما محلشون ندادم. کل فکر من پی بچه‌ای بود که احتمالاً تو شکمم داشت رشد میکرد. وجودم سراسر شوق بود و حس میکردم تموم قصه ها و سختیام داره تموم میشه. ساعتی از رفتن فردوس گذشته بود که دیدم هراسون برگشت. رنگ به صورت نداشت و نفس میزد. ترسیده از جا بلند شدم و گفتم چی شده؟ چرا زود برگشتی؟ بریده گفت بدبخت شدیم خانم جان. بیچاره شدیم. باید برگردیم امارت. چنگی به بازوش زدم و با حرص گفتم این آدم حرف میزنی یا نه؟ چی شده؟ چرا برگردیم؟ بیجون نشست و گفت داشتم میرفتم دنبال ننم که دیدم 2 زن از کنارم رد شدن. اسم کیومرث خان که از دهنشون به گوشم رسید گوشمو تیز کردم. زنا لباسای عیونی محلی به تن داشتن. نمیدونم اون 2 زن چه نسبتی با طلا خاتون داشتن اما لباسای محلی که تنشون بود لباسایی بود که مخصوص جشن عروسی و مراسم بود. از صحبتاشون متوجه شدم انگار داشتم میرفتم مراسم عقد. دیگه نمیشنیدم فردوس چی میگه. انگار راه نفسم بسته شده بود. اما وحشت زده گفتم مراسم عقد؟ مراسم عقد کی؟ خدا لعنتت کنه فردوس. این آدم حرف میزنی یا نه؟
اشک نشست روی گونه‌ش و با غصه گفت: رومسیا خانم جان، کاش می‌مردم و این حرفو نمی‌خواستم به شما بزنم. کاش زبونم لال می‌شد و این خبر رو بهتون نمی‌رسوندم. مراسم عقد کیومرث خان با شهناز خانم. همون لحظه انگار جونمو گرفتن. چنگی به دیوار زدم، اما زانوم تحمل وزنمو نداشت و محکم زمین خوردم. باورم نمیشد. کیومرث؟ نه، این محال بود. فردوس هراسون خیزی برداشت سمتم و گفت: ای خدا مرگم بده با این طرز خبر دادنم. ای کاش لاشم من. خانم جان خوبید؟ خانم جان هنوز طوری نشده. تا غروب 1 ساعتی مونده. پاشید بریم. راست میگفت. باید میرفتم. سراسیمه از جا بلند شدم و بدون اینکه بدنم رو تمیز بشورم یا حتی خوش کنم تون لباسم و تنم کردم و بیرون دویدم. دیگه منتظر اومدن فردوس نموندم. هنوز ضعف داشتم، اما حتی اگر میمردمم نمیذاشتم کیومرث سر اون سفره عقد لعنتی بشینه. تا رسیدم به عمارت مردم و زنده شدم انگار. اصلا انگار مسیر کش اومده بود و هرچی میدویدم نمیرسیدم. درست جلوی در عمارت بودم که فردوس نفس زنان به هم رسید. ماشاءالله به شما خانم، یه جوری رفتید به گرد پاتون نرسیدم. با قیس گفتم: تو هم اگه شوهر سر سفره عقد بود بدتر از من میتویدی. مراد جلوی در بود. خواستم وارد بشم که مانعم شد و با قاطعیت گفت: اجازه ندارید برید داخل خانم جان. دستور خان و طلا خاتونه. گفتن سرم به باد میره اگه شما از این در وارد بشید. بی پروا مشتی به تخت سینه‌اش کوبیدم. برو کنار مراد. به خدا خودمو از بین میبرم. برو بذار برم داخل. مراد و مرد دیگه‌ای صد راه هم شدن. از داخل صدای کل کشیدن و دست زدن و دف زدن به گوش میرسید. پا به زمین کوبیدم و فریاد زدم: من باید برم داخل. مراد، به خدا قسم اگه بلایی سرم بیاد گردن توئه. و با قدرتی عجیب مرادو که سن و سال بیشتر و توان کمتری داشت و هل دادم کنارو تا بخوام به خودشون بیان و مانعم بشن. دویدم سمت ساختمون اصلی عمارت. مراد و اون جوون دویدن دنبالم. خواستن مانعم بشن که با تمام توانم جیغ زدم: به من دست نزنید. برید کنار. کیومرث خان. خودمو از بین میبرم اگه اون دختر رو عقد کنید. وسط حیات همین عمارت خودمو از بین میبرم. جیغ میزدم و گریه میکردم و امید به دلم بود که کیومرث صدام رو بشنوه و بیرون بیاد. مراد و جوون همراهش اما سفت بازومو گرفته بودن و مانع جلوتر رفتنم شده بودن. کمی بعد خان و طلا خاتون رو دیدم که داشتن از پله ها پایین می اومدن. دیگه از هیچ کسی ترسی نداشتم. بالاتر از سیاهی که رنگی نبود. زندگیم داشت جلوی چشمام از دست میرفت و تو اون شرایط به نظرم ترس هیچ معنایی نداشت. طلا خاتون پاتون کرد و زودتر از خان به هم رسید. مراد و اون جوون بازومو رها کردن. طلا خاتونم 2 دستی کوبی تخت سینم و فریاد زد: چی میخوای اینجا زنی که یه غربتی؟ واسه چی عین جغدشون پیدات شد؟ مراد، سگ دم در بسته بودیم، از تو یه بیارزه بهتر بود. جلوی یه زن رو نتونستی بگیری؟ خان هم جلو اومد و با قیس رو به مراد گفت: گم شو پی کارت. به وقتش به حسابت میرسم. دندونامو به هم فشردم و با جسارت گفتم: میخوام خانزاده رو ببینم. طلا خاتون چنگی به بازم زد و در حالی که انگشتشو محکم فشار میداد با خشم گفت: مگه کیومرث رو به خوابت ببینی دختر یه غربتی؟ چیه؟ فکر کردی من دست رو دست میذارم تا تک به سرم اسیر زن کثیف و هر جایی چون تو بشه؟ کیومرث تموم شد. دیگه حتی به صورتت هم نگاه نمیکنه. از الان به بعد شهناز عروس این عمارته. زن کیومرث خان. چند دقیقه دیر رسیدی. خطبه عقد خونده شد. خلاص. چونم لرزید. اما نمیخواستم جلوی این زن ضعف نشون بدم. ولی مگه میشد؟ داشتم جون میدادم. باورم نمیشد کیومرث همچین کاری کرده باشه باهم. و نالیدم: دروغ میگید. و جیغ کشیدم: کیومرث. طلا خاتون با بیرحمی سیلی محکمی نثارم کرد و با تهدید گفت: خفه شو وگرنه بلایی سرت میارم که مرگت رو آرزو کنی. همون لحظه رعد و برقی زد و بارون شروع به باریدن کرد. شاید به حال دل زار من میبارید. نمیدونم. هرچی بود زانوهام سوس شد و زمین خوردم و با گریه گفتم: منو از چی میترسونید؟ من همین الانم مرگم رو آرزو دارم. فردوس با گریه زیر باسمو گرفت و خواست بلندم کنه. طلا خاتون اما با جدیت گفت: خانم تو برگردون به زیر زمینش. نمیخوام شب هجله پسرم با گریه های این زن خراب بشه. دستمو از دست فردوس کشیدم و گفتم: من تا کیومرث رو نبینم جایی نمیرم. داری دروغ میگید. کیومرث محال عقدش کرده باشه.
طلا خاتون نیشخندی زد و گفت میتونی بمونی و ببینی چطور به هجله میفرستمشون. اگه میگم برو واسه خاطر اینه که میدونم هیچ زنی دلش نمیخواد شب هجله شوهرش رو ببینه. هرچند کیومرث از اولم شوهر تو نبود. تو فقط یه هوس زودگذر بودی که خدا رو شکر زود از سرش افتادی. اما من هوس نبودم. به خدا که هوس نبودم. کیومرث عاشق من بود. من عشقو تو چشماش دیده بودم. من عشق دروغینو پیش محمود دیده بودم و حالا عشق واقعی رو از عشق دروغین تشخیص میدادم. تو افکارم غوطه‌ور بودم که خان با جدیت گفت خودت میدونی در حد و اندازه کیومرث نبودی. یه رعیت بیارزش. زنی که از ازدواج اولش فرار کرد و 2 سال با دشمن قسم خورده من زیر یه سقف بوده. من نمیدونم چه ورد و دعایی واسه پسر ساده دل من گرفتی که بعد اون همه جنجال تو رو مخفیانه عقد کرده. نمیدونم چی کار کردی که با وجود فرارت با اون مردک بازم تو رو بخشیده. اما این بار من دیگه نمیذارم کیومرث جلوی تو کوتاه بیاد. میتونی بمونی تو این عمارت و به عنوان محرم کیومرث گوشه زندگی تو بکنی و به حق هفته یه شب خودت راضی باشی. میتونی هم جلو پلاستو جمع کنی و متارکه کنی و بری دنبال زندگیت. فقط اینو بدون هر اتفاقی بیفته شهناز تنها عروس منه. اینو گفت و رو به مراد با غیظ گفت برش گردون زیر زمین. تو تموم شدن مراسم عروسیم نمیخوام چشم کسی بهش بیفته. نالیدم. عروسی؟ طلا خاتون با کبر و غرور گفت پس خیال کردی من تک پسرم رو بدون مراسم به هجله میفرستم؟ امشب عقدشون بود. واسه راحت شدن خیالم خواستم شب هجله امشب باشه. اما فردا شب قراره براشون یه مراسم مفصل بگیریم. یه عروسی در شأن خانزاده. در شأن یه دونه پسر خانو دختر عزیز کرده یه برادرم. نفسم داشت میرفت. اگه فردوس زیر بغلمو نگرفته بود حتی لحظه‌ای نمیتونستم روی پاهام وایسم. اما درست تو لحظه‌ای که حس می‌کردم دنیا واسم تموم شده چشمم به کیومرث افتاد. با کت و شلوار مشکی شیک و پیراهن سفید و اون کراوات طلایی از پله‌ها پایین میومد. سرش پایین بود درست عین کسی که شرمنده بود. کسی که پشیمون بود. شاید پشیمون از ازدواج با یه رعیت بیارزش. دختری که گذشته پرماجراش هر لحظه ممکن بود گریبان گیرش بشه. همونطور که نگاش می‌کردم با صدای آرومی گفتم منو از اینجا ببر فردوس. منو ببر. نمیخوام ببینمش. فردوس با بغض چشمی گفت و هر دو به سمت زیر زمین رفتیم. شدت بارش بارون بیشتر شده بود و من حس می‌کردم دنیا واسم تو همون نقطه به پایان رسیده. نرسیده به در زیر زمین صدای کیومرث رو شنیدم. صدایی که برخلاف میلم پام رو سست کرد. محجبین وایسا. با التماس گفتم بریم فردوس. نمیخوام ببینمش. فردوس به اجبار در زیر زمین رو باز کرد. روی پله دوم بودیم که کیومرث بازوم رو سفت گرفت. باید باهات حرف بزنم. فردوس با اجازه‌ای گفت و به سرعت بیرون دوید. با غصه تو تاریکی زیر زمین روی پله نشستم و با صدای بلندی زدم زیر گریه. داشتم دق می‌کردم. کی قرار بود بدبختی و مصیبت‌های من تموم بشه؟ الله اعلم. از فکر محرم شدن شهناز و کیومرث اگه قلم از حرکت وای نمیستاد خیلی بود. کنارم نشست. خواست دست دور کمرم بندازه که سر خودم رو عقب کشیدم و با گریه گفتم به من دست نزن. مگه زن نگرفتی؟ مگه امشب شب هجلت نیست؟ برو پیش زنت. برو به هجلت. این بار اما زنت یه زن رعیت بیارزش نیست. یه اسیر زاده است. دختری که به قول مادرت آفتاب مهتاب ندیده است. بی توجه به تقلا کردنم دست دورشونم انداخت و منو کشید سمت خودش. مشت کوبیدم به سینه‌ش و نالیدم چرا با من این کارو کردی؟ من بدبخت داشتم گوشه این عمارت زندگیم رو میکردم. به بدبختی خودمم خو گرفته بودم. چرا عاشقم کردی که حالا بخوای ولم کنی؟ کیومرث، من چی کار کنم؟ با قلبی که داره از سینم بیرون میزنه چی کار باید بکنم؟ نفس عمیقی کشید و سرمو چسبون به سینش. درکش نمی‌کردم. اگه دوستم داشت چرا همچین کاری کرده بود باهم؟ واسه همین بی اختیار گفتم طلاقم بده کیومرث. اگر انقدر بار سنگینی رو شونه‌هات شدم متارکه کنی. من دارم دق میکنم ولی بهت حق میدم. تویی که تک به سر خانی کجا و من رعیت زاده کجا؟ من ساده و احمق بودم که خیال میکردم عشق شاهزاده و گدا فقط تو قصه ها نیست. خیال میکردم بخت بهم رو کرده و تک به سر خان عاشقم شده. نمیدونستم همش هوس بوده. کیومرث که تا اون لحظه سکوت کرده بود با صدای خفه‌ای گفت هوس نبوده. من دوست داشتم.
هنوزم دوست دارم. ازش فاصله گرفتم. بس بود هرچی گریه کرده بودم. با پشت دست صورتمو پاک کردم و سرد گفتم از اینجا برو با زنت، با عروس اصیل خان. من ازت هیچی نمیخوام. من دیگه تو رویا و خیال زندگی نمی کنم. الان فهمیدم زندگی بی‌رحم‌تر از اونی هست که خیال میکردم. چنگی به موهاش زد و گفت به خدا قسم، به جون خودت که میدونی عزیزترینی واسم، من اصلا نفهمیدم چطور پای اون سفره عقد لعنتی نشستم. اشتباه کردم محجبین. خودت میدونی من هیچ علاقه‌ای به شهناز نداشتم و ندارم. من گیج و سردرگم بودم. تو سرم 1000 جور سوال بود. مادرم، شهناز، پدرم، همه تو رو مقصر میدونستن. از خرد و کلون همه میگفتن تو مقصری. مدام میگفتن تو فقط برای انتقام زن من شدی. من راه رو گم کردم محجبین. سردرگم بودم. من وقتی شهناز بله گفت تازه فهمیدم چه غلطی کردم. انگار زبونمو بسته بودن. ببخش منو محجبین. ببخش. از جا بلند شدم و در حالی که دلم بدجور شکسته بود گفتم چیو ببخشم کیومرث؟ زن گرفتی. به من قول دادی و قولت رو شکستی. چیو ببخشم؟ زن تو هجله منتظرته. من چطور دووم بیارم؟ و حقیق کنم پایین رفتم. خدا میدونست اگه کیومرث به هجله شهناز میرفت من تا صبح دووم نمی آوردم. کیومرث دنبالم اومد و آروم گفت چی کار کنم محجبین؟ تو یه راه جلو پام بذار. نشستم رو تشکم و دست دور زانوم حلقه کردم. چه راهی میتونستم جلو پاش بذارم؟ اصلا مگه راهی بود؟ تو همین فکر و خیالا بودم که کسی در رو باز کرد. طلا خاتون بود. به سرعت پایین اومد و با حرص گفت کیومرث اینجا چی کار میکنی؟ عروستون بالا منتظره. مهمونا میخوان شما رو دست به دست بدن. کیومرث بی‌حوصله گفت مگه نمیخوای مراسم عروسی بگیری ننه؟ کی رو دیدی شب عقد دست به دستشون کنن؟ برو دست از سرم بردار ننه. به مراد دلت رسیدی. دیگه چی از جونم میخوای؟ طلا خاتون اما با خشم بازوی کیومرث رو گرفت و گفت بازی در نیار کیومرث. یه ایلادم اون بالا منتظرن. شهناز این ابر بهار داره گریه میکنه. اون الان زنته. امشبم حق اونه. نمیخوام شب اول عروسیش اینجوری دلش بشکنه. آهی کشیدم و سرمو پایین انداختم. شهناز حامی قدرتمندی عین طلا داشت. اما من بیکس و تنها بودم. من فقط دلخوش به عشقی بودم که اون لحظه به وجودشم شک داشتم. کیومرث خیره نگام کرد و بدون اینکه جواب مادرش رو بده با ملایمت گفت بلند شو محجبین. بریم اتاق خودت. بی جواب گذاشتمش. طلا خاتون با حرص گفت میخوای آقات رو سکته بدی؟ نمیبینی بعد از مرگ سهراب این اولین باره که لبخند به لبش نشسته؟ میخوای با این کارات کاری کنی که امشب از بین بره؟ به خدا کیومرث، شیرم و حرومت میکنم اگه بخوای بازی در بیاری. کیومرث اما جلوم زانو زد. بلند شو محجبین. نمیخوام اینجا بمونی. دلخور گفتم همینجا راحتم. برگردم اتاق خودم که شاهد به هجل رفتنت باشم. حرفم تموم نشده طلا خاتون با حرص گفت 1000 تا زن تو دنیا هوو دارن. یکیش خود من. چی کم داشتم وقتی آقا دست اون زنی که یه مارصفتو گرفت و آورد تو این عمارت؟ مگه من شاهد هجل رفتن شوهرم نبودم؟ منی که هم دختر به دنیا آورده بودم هم پسر. منی که اسیر زده بودم نه یه رعیت بیارزش با این همه حرف و حدیث پشت سر. کیومرث، با زن گرفتن تو دنیا به آخر نرسیده. دلت این زنو میخواست، خیلی خوب، رفتی عقدش کردی. اما اگر میخوای تو این عمارت بمونی، اگه میخوای همچنان پسر خان باشی و ما ازت راضی باشیم، باید به هجله بری امشب. وگرنه به خداوندی خدا قسم شیرم و حرومت میکنم. عاقت میکنم اگه حرفمو زمین بزنی. طلا خاتون این حرفا رو زد و با قدمای بلند بالا رفت. میدونستم کیومرث تو دو راهی گیر کرده. از چشماش مشخص بود بین رفتن و موندن گیر کرده. آهی از ته دل کشیدم و پشتمو کردم و دراز کشیدم که آهسته گفت نمیری اتاقت؟ نه. از جا بلند شد. داشتم دق میکردم. هر قدمی که ازم دورتر میشد انگار نفس کشیدم واسم سخت‌تر میشد. در زیر زمین که بسته شد دیگه نتونستم طاقت بیارم و با صدای بلندی زدم زیر گریه. خدا رو صدا زدم و گله کردم به بخت و اقبال بدم. با خودم گفتم اگه روز اول زن حاجی شده بودم این همه بلا و مصیبت سرم نمی اومد. یا حتی اگر زن کمال می شدم اون وقت خانم خونه خودم بودم و مجبور نبودم توی زیر زمین نمور و تاریک توی شب بارونی و سرد منتظر به هجله رفتن شوهرم باشم. طولی نکشید که در زیر زمین باز شد. برای لحظه خوشحال شدم که حتما کیومرث برگشته. اما نه، فردوس بود.
با سینی غذا اومده بود. شام عقد کنون شوهرم. کوفت می‌خوردم، بهتر از اون غذا بود. فردوس با غصه کنارم نشست. خانم جان، تصدقتون بشم. آقا خودشون منو فرستادن براتون غذا بیارم. گفتن امشب یا راضیتون کنم برگردید بالا یا منم همینجا پیش شما بخوابم. سمسمه کردم. نمیخورم فردوس. نمیتونم شام عقد کنون شوهرمو بخورم. زهر مار بخورم بهتر از اینه. و به سمتش برگشتم و با غصه ادامه دادم. چطور تو نفهمیدی؟ چرا شیرین چیزی نگفت؟ مگه میشه همچین مراسمی رو مخفیانه انجام داد؟ اصلا چطور تدارک دیدن که شما نفهمیدید؟ فردوس گفت به خدا قسم خانم جان من چیزی نمیدونستم. اصلا خدمه هم خبر نداشتن. به جز چند نفر که معتمد طلا خاتون بودن. یه مراسم ساده و خلوت بوده. سر جمع 50 نفرم تو عقد کنون نبودن. طلا خاتون تا رضایت خانزاده رو گرفته دیگه معطل نکرده. همون لحظه عاقد خبر کرده، حتی نذاشته کسی صورت شهناز و بند بندازه. یعنی اصلا فرصت نکردن. گفته اگه 1 ساعت دیر بشه ممکنه کیومرث خان نظرش عوض بشه. بخت با ما یار نبود خانم جان. اگه چند دقیقه زودتر رسیده بودیم قبل از خوندن خطبه شاید شما میتونستید مانع بشید. آهی کشیدم و گفتم شیرینم خبر داشت. سرشو پایین انداخت و گفت چی بگم خانم جان؟ هرچی باشه اون اول آخر خدمه مخصوص طلا خاتونه. راز اونو که به ما نمیگه. با التماس گفتم فردوس یه کاری واسم بکن. برو دم 18. ببین واقعا کیومرث به اون دختر دست میزنه. دارم خفه میشم فردوس. از فکر اینکه کیومرث بهش دست بزنه دارم دق میکنم. نفسم بالا نمیاد. به خدا به صبح نمیرسم. فردوس مغموم نگاه کرد و دستشو گذاشت روی دستم. تو رو خدا نکنید خانم جان. به طفل تو شکمتون رحم کنید. همش گریه و قصه. خدای نکرده زبونم لال. این بچه طوریش میشه ها. بی‌حوصله گفتم کدوم بچه؟ اصلا معلوم نیست من آبستن باشم یا نه. فردوس اما با اطمینان گفت هستید خانم جان. من دلم روشنه. فردا صبح ننمو میارم آینتون کنه. اگه آبستن باشی شاید کیومرث خان دل بکنه از این دختره هیله‌گر. سری تکون دادم و گفتم برو فردوس. برو اون دور و بر بپلک. ببین دستمالی بیرون میدن یا نه. فردوس با اینکه دختر مجرد بود و نباید پی این کارا میفرستادمش بلش بار چشم میگفت و تنهام گذاشت و رفت. دستور زانوم حلقه کردم و خیره شدم به غذایی که بوش عجیب منو به هوس انداخته بود. اما دست و دلم اصلا به خوردنش نمیرفت. کمین و نماست خوردم و دراز کشیدم. با فکر کردم به اینکه کیومرث و شهناز الان تو هجدن داشتم خودم را عذاب میدادم. 1 ساعت گذشت و خبری از فردوس نشد. دلم بیقرار بود. از پله ها بالا رفتم و گوشم رو تیز کردم. حیاط تو سکوت عجیبی فرو رفته بود و این برای رسم دستمال اونم برای پسر خان کمی عجیب بود. برگشتم سر جام و طولی نکشید که سر و کله فردوس پیدا شد. فانوس به دست و لبخند به لب. دوون از پله ها پایین اومد. دستور گردنم حلقه کرد و بوسه محکمی از گونم گرفت و با شوق گفت مژدگونی بدید خانم جان. سوالی نگاش کردم که هیجان زده ادامه داد. اگه بدونی طلا خاتون چه سروساتی واسه شب هجله پسرش به راه کرده بود. چند تا از زنای بزرگ فامیل بس نشسته بودن دم در تا سند پاکی شهناز رو ببینن. طلا خانمم دلنگرون هی می رفتن و هی می اومدن. 1 ساعتی گذشت و کم کم داشت صدای زنا در می اومد که خانزاده با عصبانیت از اتاق بیرون زدن و در رو محکم به هم کوبیدن. بعدم بدون اینکه جواب مادرشون رو بدن رفتن سمت ماشینشون. طلا خاتون تا در ماشین دنبالشون دویدن. منتها آقا محلشون ندادن. ماشین رو روشن کردن و رفتن. لب کسیدم و گفتم شهناز چی شد؟ دیدیش؟ فردوس با شوق گفت بله خانم جان، معلومه که دیدمش. پشت همون ستونی که قایم شده بودم وقتی با گریه از هجله بیرون اومد دیدمش. زنا دورش کردن و نذاشتن کسی چیزی بفهمه. ولی صدای گریه و اعتراضش می اومد. معلوم بود خانزاده اصلا نگاشم نکرده. لبخندی روی لبم نشست. هرچند میدونستم این دست نزدن موقتیه و ممکنه شب دیگه همچین اتفاقی نیفته. ولی دلم خوش بود به همون یه شب. به قول فردوس تا فردا شب کی مرده کی زنده. فردوس صرف غذا رو کشید جلوم و گفت بخورید خانم جان. الان دیگه وقت قصه خوردن نیست. باید یه چیزی بخورید تا جون بگیرید. به خدا قسم آقا رو چیز خور کردن. همین فردا میرم دعاها رو نشونه عمم میدم. اون خیلی به این چیزا معتقده.
حتما دعا نویسی کسی رو میشناسه تا ببره نشونشون بده و بتونه باطلشون کنه. با اشتها قاشقی از برنج و خورش رو تو دهنم گذاشتم و با فکر کردم به این که کیومرث پیش شهناز نیست، انگار راه نفسم باز شده بود. فردوس که ظرف غذا رو برد راحت دراز کشیدم و در حالی که از شنیدن صدای بارون لذت می بردم چشم بستم. نیمه های شب بود یا شایدم دم صبح که با صدای باز و بسته شدن در زیر زمین هوشیار شدم. اما یهو هول افتاد به دلم. ترس اینو داشتم که شهناز یا طلا خاتون بخوام بلایی سرم بیارن. چنگی به لیوان کنار دستم زدم و چشمامو محکم بستم که صدای قدمایی به گوشم رسید و وحشت منو صد چندان کرد. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.